به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 12. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای خلع اصلاح کردن قربانی خود از صداقت و سخاوت استفاده کنید. داوری: یک حرکت صادقانه و خالص بیش از 10 حرکت غیر صادقانه را پوشش می دهد. حرکات صمیمانه صداقت و سخاوت حتی مشکوک ترین افراد را نیز تضعیف می کند. هنگامی که صداقت انتخابی شما سوراخی در زره آنها باز می کند، می توانید آنها را به میل خود فریب دهید و دستکاری کنید. هدیه دادن یک اسب تروی نیز به همین منظور به کار گرفته می شود. رعایت قانون: زمانی در سال 1926 مردی قد بلند با لباسهای زیبا از آلن کاپون، مخوفترین گنگستر زمان خود، دیدن کرد. مرد که با لهجه زیبای قاره‌ای صحبت می کرد خود را کنت ویکتور معرفی کرد. او قول داد که اگر کاپون $50,000 به او بدهد می تواند آن را 2 برابر کند. کاپون برای پوشش سرمایه گذاری بیش از اندازه کافی سرمایه داشت، اما عادت نداشت مبالغ هنگفت را به افراد غریبه بسپارد. او به لوستینگ نگاه کرد. چیزی درباره این مرد متفاوت بود. بنابراین کاپون تصمیم گرفت با او بازی کند. او شخصاً اسکناس ها را شمرد و به لوستینگ داد. کاپون گفت: باشه لوستینگ، همانطور که گفت اون رو در 60 روز 2 برابر کن. لوستینگ او را با پول ترک کرد و آن را در یک صندوق امانات در شیکاگو گذاشت. سپس به نیویورک رفت، جایی که چندین طرح پولسازی دیگر در دست اجرا داشت. $50,000 در صندوق بانک دست نخورده باقی ماند. لوستینگ هیچ تلاشی برای 2 برابر کردن آن نکرد. 2 ماه بعد او به شیکاگو بازگشت، پول را از جعبه برداشت و دوباره کاپون را ملاقات کرد. او به محافظان گنگستر نگاه کرد و لبخندی از روی عذرخواهی زد. سپس گفت: آقای کاپون، لطفاً تأسف عمیق من رو بپذیرین. متاسفم که میگم این طرح شکست خورد. من شکست خوردم. کاپون به آرامی بلند شد. او نگاهی به سوزان به لوستینگ انداخت و بحث کرد که او را در کدام قسمت از رودخانه پرتاب کند. اما لوستینگ دست در جیب کتش کرد، $50,000 را بیرون آورد و روی میز گذاشت. سپس گفت: آقا، پول شما به 1 پنبه. باز هم از صمیم قلب عذرخواهی میکنم. این شرم‌آورترینه. همه چیز اونطور که من فکر میکردم پیش نمیرفت. من دوست داشتم پول شما را 2 برابر کنم. خداوند میدونه که من بهش نیاز دارم، اما این طرح محقق نشد. کاپون با گیجی روی صندلی خود نشست. کاپون گفت: لوستینگ، من میدونم که تو یک کلاهبردار هستی. من این رو از لحظه‌ای که وارد اینجا شدی میدونستم. من انتظار $100,000 داشتم، اما همین که پولم رو برگردوندی خوبه. لوستینگ در حالی که کلاهش را برداشت و شروع به رفتن کرد گفت: آقای کاپون، باز هم عذرخواهی میکنم. کاپون با خود گفت: خدای من، تو صادقی. سپس فریاد زد: اگر تحت فشار هستی این 5 اسکناس رو بهت میدم. او 5 اسکناس $1,000 از $50,000 را شمرد. $5,000 همان چیزی بود که لوستینگ در تمام این مدت داشته است.
تفسیر: کنت ویکتور لوستینگ مردی که به چندین زبان صحبت می کرد و به ظرافت و فرهنگ خود می بالید، یکی از شیادان بزرگ دوران مدرن بود. او به خاطر جسارت، نترس بودن و مهمتر از همه دانش روانشناسی معروف بود. او می توانست در عرض چند دقیقه یک مرد را اندازه بگیرد، نقاط ضعفش را کشف کند و راداری برای احمق‌ها داشت. لوستینگ می دانست که بیشتر مردان در برابر کلاهبرداران و دیگر دردسرسازان دفاع می کنند. کار کلاهبردار این است که این دفاعها را پایین بیاورد. یکی از راه‌های مطمئن برای انجام این کار از طریق عمل صمیمانه و صداقت ظاهری است. چه کسی به شخصی که به معنای واقعی کلمه در عمل صادقانه گرفتار شده است بی‌اعتماد خواهد شد. لوستینگ بارها از صداقت انتخابی استفاده کرد، اما با کاپون یک گام فراتر رفت. هیچ مرد کلاهبرداری جرأت چنین کلاهبرداری را نداشت. او احمق‌هایش را به خاطر فروتنیشان انتخاب می‌کرد و می‌گفت که آنها داروهایشان را بدون شکایت می‌خورند. کاپون بقیه عمرش را هرچه از آن باقی می‌ماند با ترس سپری می‌کرد، اما لوستینگ فهمید که مردی مانند کاپون زندگی خود را صرف اعتماد به دیگران می‌کند. هیچ کس در اطراف او صادق و سخاوتمند نیست و بودن در جمع گرگ‌ها طاقت فرسا و حتی افسرده کننده است. مردی مانند کاپون مشتاق است که دریافت کننده یک حرکت صادقانه یا سخاوتمندانه باشد تا احساس کند همه قصد سرقت از او را ندارند. عمل صداقت گزینشی لوستینگ کاپون را خلع سلاح کرد، زیرا بسیار غیر منتظره بود. یک شیاد عاشق احساسات متناقضی مانند این است، زیرا فردی که درگیر آنها می شود به راحتی حواس او پرت می شود و فریب می خورد. از اجرای این قانون درباره کاپون‌های جهان ترسی نداشته باشید. با یک ژست به موقع از صداقت یا سخاوت وحشیانه ترین و بدبین ترین جانور پادشاهی را خواهید داشت که از دست شما غذا می‌خورد. وقتی حداقل یک علامت در افق نداشته باشم همه چیز خاکستری می شود. زندگی پس از آن پوچ و افسرده به نظر می رسد. من نمی توانم مردان صادق را درک کنم. آنها زندگی ناامیدانه و پر از کسالت دارند. نکات کلیدی در قدرت: ماهیت فریب حواس پرتی است. حواس پرتی به شما زمان و فضا می دهد تا دیگران را فریب دهید، به گونه‌ای که آنها متوجه نشوند عمل مهربانی، سخاوتمندی یا صداقت اغلب قوی ترین شکل حواس پرتی است، زیرا سوءظن دیگران را خلع سلاح می نماید. آنها را تبدیل به کودکان می کند و مشتاقانه هر نوع ژست محبت آمیزی را انجام می دهد. در چین باستان به این می گفتند دادن قبل از گرفتن باعث میشه که طرف مقابل متوجه گرفتن اون بشه. این وسیله‌ای با کاربردهای عملی بی نهایت است. گرفتن وقیحانه چیزی از کسی حتی برای قدرتمندان خطرناک است. قربانی این کار را انجام می دهد نقشه انتقام بکشید. صرفاً درخواست چیزی که نیاز دارید خطرناک است. مهم نیست چقدر مؤدبانه باشد. اگر طرف مقابل نفعی برای خود نبیند ممکن است از نیاز شما رنجیده شود. یاد بگیرید قبل از گرفتن چیزی بدهید. زمین را نرم می کند. یک درخواست آینده را از بین می برد یا به سادگی باعث حواس پرتی می شود. صداقت انتخابی بهتر است.
اگر در اولین برخورد شما با کسی به کار گرفته شود خوب است. همه ما مخلوق عادت هستیم و اولین برداشت‌های ما مدت زیادی باقی می‌مانند. اگر کسی معتقد است که شما در ابتدای رابطه خود صادق هستید، متقاعد کردن او در غیر این صورت بسیار لازم است. این به شما فضایی برای مانور می‌دهد. جی گولد مانند آل کاپون مردی بود که به همه بی‌اعتماد بود. او در 32 سالگی یک مولتی میلیونر بود که بیشتر آنها را از طریق فریبکاری به دست آورده بود. گولد در اواخر دهه 1860 سرمایه گذاری زیادی در راه آهن ایری انجام داد. سپس متوجه شد که بازار مملو از تعداد زیادی گواهی سهام جعلی برای شرکت شده است. ایستاد تا ثروتی را از دست بدهد و از شرمندگی زیادی رنج ببرد. در بحبوحه این بحران مردی به نام لورد جان از او درخواست کمک کرد. لورد جان یک لرد اسکاتلندی ظاهراً با سرمایه گذاری در راه آهن ثروت اندکی به دست آورده بود. لورد جان با استخدام چند کارشناس خط‌نویس توانست به گولد ثابت کند که مقصران گواهی‌های سهام جعلی چندین مدیر ارشد را با خود متحد می‌کند. گولد سپاسگزار بود. سپس گردون پیشنهاد داد که او و گولد برای خرید یک سهام کنترل کننده در ارل گولد با هم متحد شوند. برای مدتی این سرمایه گذاری به رونق رسید. این دو مرد اکنون دوستان خوبی بودند و هر بار که گاردون برای خرید سهام بیشتر نزد گولد می آمد، گولد آن را به او می داد. با این حال در سال 1873 گاردون به طور ناگهانی تمام سهام خود را رها کرد و ثروتی به دست آورد، اما ارزش دارایی‌های خود گولد را به شدت کاهش داد. سپس از دیدگان ناپدید شد. پس از تحقیقات گولد متوجه شد که نام واقعی گاردون جان کریستوفر است و او پسر حرامزاده یک دریانورد تاجر و خدمتکار لندنی است. پیش از آن سرنخ‌های زیادی وجود داشتند مبنی بر اینکه گاردون یک کلاهبردار است، اما عمل اولیه صداقت و حمایت او چنان گولد را کور کرده بود که برای درک این نقشه میلیون‌ها ضرر لازم بود. اغلب یک عمل صادقانه کافی نیست. آنچه لازم است شهرت صادقانه می باشد که بر اساس یک سری اعمال ساخته شده است، اما اینها می توانند کاملا بی اهمیت باشند. هنگامی که این شهرت تثبیت شد، مانند برداشت‌های اولیه تکان دادن آن دشوار است. در چین باستان دوکوو از چنگ متوجه شد زمان آن رسیده است که پادشاهی قدرتمند هو را به دست بگیرد. او به هیچ کس برنامه خود را نگفت و دخترش را به عقد فرمانروایی هو درآورد. سپس شورایی را فراخواند و از وزرای خود پرسید: من در حال بررسی یک کارزار نظامی هستم. به کدوم کشور حمله کنم؟ همانطور که او انتظار داشت یکی از وزرای او پاسخ داد: هو باید مورد حمله قرار بگیره. دوک عصبانی به نظر می رسید و گفت: هو اکنون یه ایالت خوبه، چرا پیشنهاد می کنین بهش حمله کنیم؟ او وزیر را به دلیل اظهارات غیر سیاسی خود اعدام کرد. حاکم هو این موضوع را شنید و با توجه به سایر نشانه‌های صداقت دوک و ازدواج با دخترش هیچ احتیاطی برای دفاع از خود در برابر او انجام نداد. دوک از طریق هو کشور را گرفت و هرگز آن را رها نکرد. صداقت یکی از بهترین راه‌ها برای خلق سلاح محتاطانه است.
اما تنها راه نیست. هر نوع عمل نجیبانه و ظاهراً فداکارانه مفید خواهد بود. با این حال شاید بهترین عمل سخاوت است. تعداد کمی از مردم می توانند در برابر هدیه مقاومت کنند، حتی از طرف سرسخت‌ترین دشمن. به همین دلیل است که اغلب راه عالی برای خلع سلاح مردم است. یک هدیه کودک درون ما را فعال می کند و فوراً قدرت دفاعی ما را پایین می آورد. اگرچه ما اغلب اعمال دیگران را در بدبینانه ترین دید می بینیم، به ندرت عنصر ماکیاویلیستی یک هدیه را می بینیم که اغلب انگیزه های پنهان را مخفی می کند. یک هدیه شیء عالی است که می توان حرکتی فریبنده را در آن پنهان کرد. بیش از 3000 سال پیش یونانیان باستان برای بازپسگیری هلن زیبا که توسط پاریس ربوده شده بود به آن سوی دریا سفر و شهر پاریس تروی را ویران کردند. محاصره 10 سال به طول انجامید. قهرمانان زیادی مردند، اما هیچ یک از طرفین به پیروزی نزدیک نشده بودند. روزی کالخاس نبی یونانیان را جمع کرد. او به آنها گفت از نزاع با این دیوارها دست بردارین. شما باید راه دیگه‌ای پیدا کنین. فریبکاری. ما نمیتونیم تروی رو تنها با زور تصرف کنیم. ما باید یک مکر حیله‌گر پیدا کنیم. رهبر حیله‌گر یونانی ادیسه ایده‌ای ساخت. یک اسب چوبی غول پیکر را مطرح و سربازان را در داخل آن پنهان کرد. سپس آن را به عنوان هدیه به تروجانها تقدیم نمود. نئوپتولموس پسر آشیل از آن منزجر شد. این عقیده غیر مردانه بود. بهتر است هزاران نفر در میدان نبرد بمیرند تا اینکه این چنین فریبکارانه به پیروزی برسند. اما سربازان با انتخابی در این راه مواجه شدند. از یک سو 10 سال دیگر مردانگی، شرافت و مرگ و از سوی دیگر پیروزی که انتخاب اسبی بود که به سرعت ساخته شده بود. این ترفند موفقیت آمیز بود و تروی سقوط کرد. یک هدیه بیشتر از 10 سال جنگ برای آرمان یونان بود. تصویر: اسب تروی. نیرنگ شما در هدیه‌ای با شکوه پنهان شده که برای حریف شما غیر قابل مقاومت است. دیوارها باز می شوند. پس از داخل شدن خرابکاری کنید. مهربانی انتخابی نیز باید بخشی از زرادخانه فریب شما باشد. رومیان باستان سالها شهر فالیکسان را محاصره کرده بودند، اما همیشه ناموفق بودند. یک روز هنگامی که کامیلوس سردار رومی در خارج از شهر اردو زده بود، ناگهان مردی را دید که چند کودک را به سمت خود هدایت می کند. این مرد یک معلم فالیسکی بود و معلوم شد که بچه‌ها، پسران و دختران نجیب ترین و ثروتمندترین شهروندان شهر هستند. به تظاهر این بچه‌ها را برای پیاده روی بیرون و مستقیما به طرف رومی ها برد و به عنوان گروگان پیشنهاد کرد تا بتواند خود را با کامیلوس دشمن شهر خوب کند. کامیلوس بچه‌ها را گروگان نگرفت. او معلم را برهنه کرد، دستهایش را از پشت بست، به هر بچه 1 میله و اجازه داد تمام مسیر برگشت به شهر او را شلاق بزنند. این ژست تأثیر فوری بر فالیکسان ها داشت. اگر کامیلوس از بچه ها به عنوان گروگان استفاده می کرد، برخی در شهر به تسلیم رأی می دادند. حتی اگر فالیکسان ها به جنگ ادامه می دادند، مقاومت آنها از روی بیمیلی انجام می شد. امتناع کامیلوس از استفاده از موقعیت مقاومت فالیکسان ها را در هم شکست و آنها را تسلیم نمود. ژنرال درست حساب کرده بود. در هر صورت او چیزی برای از دست دادن نداشت.
او می‌دانست که ترفند گروگانگیری به جنگ پایان نمی‌دهد. با برگرداندن اوضاع اعتماد و احترام دشمن را جلب کرد و آنها را خلع سلاح نمود. مهربانی انتخابی اغلب حتی سرسخت‌ترین دشمن را نیز در هم می‌شکند. هدف گرفتن درست به سمت قلب اراده مقابله با آن را از بین میبرد. به یاد داشته باشید با بازی روی احساسات مردم اعمال محبت آمیز می تواند یک کاپون را تبدیل به کودکی ساده‌لوح کند. مانند هر رویکرد احساسی این تاکتیک باید با احتیاط انجام شود. اگر مردم آن را ببینند احساسات ناامید کننده قدردانی و گرمی آنها تبدیل به خشنترین نفرت و بی‌اعتمادی می شود تا زمانی که نمی توانید ژست را صمیمانه جلوه دهید. با آتش بازی نکنید. قدرت هنگامی که دوک هسین چین قصد حمله به یو را داشت، یک یشیم و تیمی از اسبها را به آنها تقدیم کرد، ولی ارلچی میخواست به چویوش یورش برد. عرابه های بزرگی را به آنها تقدیم کرد. از این رو این ضرب المثل میگوید وقتی میخواهید بگیرید باید بدهید. تغییر روی کرد. وقتی سابقه فریب پشت سرتان باشد هیچ صداقت، سخاوت یا مهربانی مردم را فریب نمی دهد. در واقع فقط توجه را به خود جلب می کنید. وقتی مردم شما را فریب کار ببینند صادقانه رفتار کردن مشکوک است. در این موارد بهتر است سرکش باشید. کنت لوستیک که بزرگترین کلاهبردار زندگی حرفه‌ایش بود میخواست برج ایفل را به یک صنعتگر ناآگاه بفروشد که معتقد بود دولت آن را برای ضایعات فلزی به حراج میگذارد. این صنعتگر آماده بود تا مبلغ هنگفتی را به لوستینگ که موفق به جعل هویت یک مقام دولتی شده بود تحویل دهد. او در آخرین لحظه مشکوک شد. چیزی درباره لوستینگ او را آزار میداد. در جلسه‌ای که قرار بود پول را تحویل دهد، لوستینگ بی‌اعتمادی او را احساس کرد. لوستینگ با خم شدن به سمت صنعتگر با زمزمه‌ای آهسته توضیح داد که حقوق او چقدر کم و وضعیت مالی او دشوار است. پس از چند دقیقه صنعتگر متوجه شد که لوستینگ رشوه می‌خواهد. برای اولین بار آرام گرفت. حالا می‌دانست که می‌تواند به لوستینگ اعتماد کند. از آنجایی که همه مقامات دولتی ناصادق بودند، لوستینگ باید واقعی بود. مرد پول را با بیمیلی داد. لوستینگ با رفتار غیر صادقانه مکوی واقعی به نظر می‌رسید. در این صورت صداقت انتخابی نتیجه معکوس داشت. با بزرگتر شدن دیپلمات فرانسوی تالیران شهرت او به عنوان یک دروغگو و فریبکار ارشد گسترش یافت. در کنگره وین او داستان‌های افسانه‌ای می‌بافت و برای افرادی که می‌دانستند او دروغ می‌گوید اظهارات غیر ممکنی می‌کرد. بی‌صداقتی او هدفی بجز پوشاندن لحظاتی نداشت که واقعاً آنها را فریب می‌داد. مثلا یک روز تالیران میان دوستان با صمیمیت ظاهری گفت در تجارت باید دست خود رو نشون داد. کسی که او را میشنید نمیتوانست گوشهایش را باور کند. مردی که هرگز در زندگیش کارتهای خود را نشان نداده بود به دیگران میگفت که کارتهای خود را نشان دهید. چنین تاکتیک های تشخیص فریب های واقعی تالیران را از فریب های ساختگیش غیر ممکن می کرد. به دلیل نبود صداقت او توانایی خود را در فریب دادن حفظ کرد. هیچ چیز در قلمروی قدرت به سنگ نمیخورد. فریبکاری آشکار گاهی اوقات رد پای شما را میپوشاند. حتی باعث می شود که شما را به دلیل صداقت نادرست
تحسین کند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.